I belong to you. I belong to you. Do just what you want. You're the one I trust, and I always be around when I need someone. ما الان داخل اتاقمون جاگیر شدیم. من یه کوچولوی تور کوچیکی بدم. اتاق خیلی با نمکی دارن، یه اتاق کوچیک اینجاست، یعنی یه همچین فضایی، و اینجا چون نوسازه یکم اینجا بوی رنگ میاد. یه همچین تختی و خلاصه و امکاناتی که حالا میدن از لحاظ وای فای و چه میدونم تلویزیون و بلوتوث و اینا خیلی خوبه. بعد یه حمام خیلی تمیز، خیلی خوبه چون اینجا نوساز هست. کلا خیلی باحال و بانمکه و اینا هم ما دیدیم طرح باحاله، ولی خب اینا فقط برچسب، اینا کاغذ دیواری خیلی باحاله. همین دیگه، منم خسته و کوفته اومدیم اینجا تا بریم برداشت کنیم استراحت کنیم، بعد بریم تو شهر. ما از هتل اومدیم بیرون، توی الان مرکز شهر اشتوتگارت هستیم، یه دوری بزنیم. بعد داشتیم دنبال جا پارک میگشتیم چون دقیقاً وسط شهر اینجا خیلی سخت گیر میاد. الان یه جا پارک اینجا پیدا کردم، خالی بود ولی مطمئن نبودیم چون زیر تابلوی توقف ممنوعه و من مطمئن نبودم توی آلمان مثلا این قانونی هست که میگن تا 15 متر مثلا قبلش نباید وایسی. درگیر این بودیم که آیا اینجا اوکیه وایسن یا نه. یهو ماشین پلیس اومد رد شه، گفتم برم حالا ازش میپرسم. علیسا گفت انگلیسی ازش بپرس که خیلی مثلا احمقانه به نظر نرسه. اینجوری بهش اشاره کردم وایساد، ازش انگلیسی پرسیدم، گفتم که اینجا اوکیه، گفت آره اینجا مشکل نداره پارک. دیگه خلاصه جا پارک عالی، خیلی خوبه. اوه اوه It's nice. You're the one I trust, and I always be around when I need some loving, baby. فکر کنم دیگه ما خیلی مرکز شهر باشیم. اینجا جای خیلی باحالی، یه پارک نسبتاً گنده است، حالا خیلی هم گنده نیست ولی خب پر از آدمه. یعنی با این شرایط کرونا، حالا که کرونا الان آلمان خیلی خوب شده ولی خب خیلی شلوغه. و اینجا یه دونه شلوس داریم، یه دونه کاخ هست که باز معروفه و اونجا خیلی باحاله. من چیزی که از اشتوتگارت خوشم میاد خیلی از این تپه مانندا داره و اینجا خونه‌های توی تپه می‌بینی، این چیزش خیلی قشنگش می‌کنه. الان یه برندی کشف کردم که قبلا ندیده بودمش، اسمش هست پولستار. آهان، الیسا میگه که زیر مجموعه ولوو هست که فقط ماشین الکتریک تولید میکنن. ماشین الکتریک پرفورمنس. بهترین پارکینگ شهر اشتوتگارت. صبحتون بخیر بچه‌ها، ما روز دوممون هست. الان قراره بریم یه شهری که قشنگ نزدیک اشتوتگارت به اسم توبینگن. خلاصه این که همراه باشین بریم اونجا رو ببینیم و بعدش هم برمیگردیم اینجا و دوباره سری کاره. So, we just need... Say 95%. خب ما شروع کردیم به گشتن توی این شهر. اینجا باید مراقب باشی پا نذاری روی اینا. شهر توبینگن. ماشین هم الان پارک کردیم و الان ببینیم که ببینیم مثلا چه شکلی. الیسا داره ما رو دایرکت میکنه به سمت بالا. حالا نمیدونم داخل بالا چی قرار ببینیم. So, we just need...
خواستم بگم که اینجا آره کلا به خاطر این ساختموناشو این چیزا معروفه این شهر. حالا میریم جلوتر احتمالاً به جای قشنگ‌تر هم میرسیم. Take me to your heart. I belong to you. Take me to your soul. شهر بالیه و اینکه یه دانشگاه بزرگ اینجا باز داره، یعنی تقریبا بزرگ. من و علیسا تقریبا توی 90% ویدیوهامون با همچین چیزی هست. از بس که بارون میاد، تابستونه مثلا. خب ما اومدیم به میدون اصلی اینجا و اینجا خیلی قشنگه. کلی جزئیات داره و ساختمان‌های اطراف هم دقت کنین همه، این کلا این میدونه خیلی باحاله. مثلا اونجا جای خیلی باحال پله می‌خوره به بالا. من اینجور جاها رو خیلی دوست دارم. من تا الان از بافت این شهر خیلی خوشم اومده، خیلی باحاله. یه چیز باحالی که من دیدم که راستش تا حالا توی شهر آلمان ندیده بودم، یه حالت مادی خیلی کوچیکه که گویا از شهر رد میشه و این خیلی باحاله. یعنی بین خونه ها قشنگ بود. بعد این خونه ها بعضیشون خیلی کوچیکه، مثل این یه خونه خیلی با نمک و کوچیک و بینشون هم اینجوری که فاصله داره بین خونه ها و یه در کوچیک داره. اینجا مثلا این پل کوچیک و کلا همه چیز کوچیکه. ببینیم داخل اینجا چه خبره. یه دونه قلعه است. اینجا خیلی مرطوبه. الان یه قطره افتاد رو پا، یه قطره آب. واه خیلی باحال اینجا. بعد اینجا خیلی ارتفاعش کمه، نگاه کنید تا دست من کامل باز نیست. این توپو ببین، نزده روش دقیقا مال چه سالیه. البته یه 812 اینجا زده ولی فکر نمی کنم سال 812 باشه. این خیلی باید جدیدتر باشه. الان این در رو پیدا کردیم، اینجوری داشتیم میرفتیم. اینجا نفر خاطر نوشته 19 جون 1951. البته شاید هم 1851 نمیدونم، شاید هم مثلا یه سال دیگه. این جای قلعه مثلا از این جاهاست که دفاع میکردن و اینا، اینجا که تیر میزدن از بینش. خیلی باحاله. I belong to you. I belong to you. Do just what you want. You're the one I trust, and I always be around when I need some loving, baby. No one else. Yeah. Let you down. خب بچه ما نشستیم اینجایی که اول اومده بودیم نهار سفارش دادیم نهار بیاد. ولی خب چیز جالبی که من الان دیدم اینجا این نیها هست که از جنس نودله
که یعنی برای طبیعت، برای محیط زیست خیلی خوبه، چون خب نی خیلی بده دیگه، هیچ وقت بازیافت نمیشه و همش برمیگرده به محیط زیست و خلاصه داغون میکنه و این خیلی حرکت باحالیه که بعضی از کافه ها به جای نی یعنی از نودل استفاده میکنن. Do just what you want. You're the one I trust, and I always be right. بچه ببینید قیمت پارک کردن اینجا ساعتی 2 یوروه، ولی ما به جای این ماشین رو گذاشتیم اینجا شارژه. در نهایت یعنی با شارژ و اینا خیلی ارزون تر از پارک کردن. ما الان 3 ساعت خورده بیرون بودیم، کلا 6 یورو پرداخت میکنیم و اینکه یه فول شارژ هم گرفتیم. البته از 70% فکر کنم 60%. بچه اینجا یه دونه درخت آلوچه پیدا کردم وسط شهر اشتوتگارت. یه همچین جایی هستیم و داریم میریم به اون باغ وحشه. دیگه وقتی تو خود شهر اشتوتگارت باشی نزدیک کارخونه مرسدس، معلومه که همچین هم میبینی. اولین بارمه اینو میبینم توی واقعیت. شک داشتم که خودش باشه ولی داخل دیزاین داخلش دیدم فهمیدم که خودشه. خب ما الان دیگه دم این باغ وحشه هستیم و الان وارد میشیم. دومین باغ وحش بزرگ آلمان بعد از برلین. خب بچه ما الان اومدیم توی این باغ خیلی قشنگه. این باغ وحش یعنی هم باغ داره هم حیوان و اینا. بعد اصلا مپ نداریم، اینجا نمیدونم، اینجا میگردیم هنوز هیچ چیز درست حسابی ندیدیم، خیلی رندوم. اینجا هم یه گلخونه است که تمام گیاهات، نه تمام ولی خب خیلی از گیاهای منطقه آمازون رو داره. اینجا حتی پرنده ها و حیوانای اون منطقه هم داره آمازون رو. اینا هم میدونین که خیلی سمی هن، اینقدر کلا. ولی خیلی باحال این فضا. بچه این ماهی ها خیلی گندن، متاسفانه اجازه نداریم بریم. اینا هم ایبیس قرمز هستن که از آمریکای جنوبی میان. اینجا هم یه گلخونه است که حالا این قسمتش ما هستیم فقط کاکتوسه و بعد ادامه میدیم بخش مختلف داره، مثلا آب و هواهای مختلف. ببین بعضی از این کاکتوس‌ها اصلا نمیشه دیدشون، شبیه سنگن، مثلا اینا، ولی این مثلا سنگه، این کاکتوسه. یا اینا، این قهوه‌ای‌ها دوباره، اینا دیگه مثلا خیلی گونه‌های خاص و عجیب غریبن. خیلی نرم به نظر میرسه ولی خب خطرناک، نمیشه ریسک کرد. وای اینجا چقدر بوی خوب میاد، این گلا خیلی بوی خوب میدن. انگار وارد گل فروشی این بوی گل فروشی ها میده. اینجا هم که دیگه بخش نخلا و درخت موز و اینجور چیزاست، خیلی باحال این تیکش. البته میدونین که چون خودم عاشق نخلم. انگار که اومدیم بخشی از بهشت. این موز داده چه باحاله. البته خیلی ریزه ولی خب بازم برای تو آلمان خوبه. اینجا دیگه گیاهای آفریقایی هست. این پرنده خیلی کوچیکه، اینا خیلی ریزن.
بچه این که شبیه پاختره که میبینین تقریبا اینقدره، اونی که میبینین اینقدر تقریبا. خیلی قشنگه. اینجا دیگه خیلی باله، پر از گله. این وایپر شاخدار هست، قیافه رو ببین. اینم یه مار زنگی خیلی پهن. بچه این که میبینی یک نوع وایپره. بچه اینا هم خیلی ریزن. ببین اندازشون چقدره، اندازشون انقدره. خیلی ریزه. هم که کلا همشون لش میکنن. این همه جگواری که برای خودش دیگه خوابیده. اینجا خیلی قشنگه. ما اینجا نشسته بودیم الان نزدیک شب 20 دقیقه. خیلی حال داد. قشنگ خستگی اون در رفتا. اینم دیگه آخرین چیزی که ما داریم میبینیم. پنگوئن ها از این مدل هست که لازمی سردشون باشه و تمام. Morning. I want to check out. Yep. Cheers. صبحتون بخیر بچه‌ها. ما الان داریم میریم واکسن رو بزنیم. الان ساعت 5 دقیقه بعد از 8 صبح. ما 8 و 10 دقیقه نوبت داریم و یکم الان دیره، ولی خب باید اوکی باشه و خلاصه هیچ دیگه. الان میریم اونجا. وسط خیابون یه پارکینگ پیدا کردیم شانسی. البته برای چیز کلا خیلی آسان‌تره. برای تسلا ماشین الکتریکی میتونی رایگان توی اکثر جاهای اشتوتگارت پارک کنی. حالا ما فقط عجله کنیم برسیم به بانک. واکسنامون رو زدیم. هپی؟ Yes. How do you rate your vaccine experience? 8 out of 10 I think. I think it was good, but just that they were so strict. Yes, very strict. Yeah. مثلا برای زمان یه نفر اونجا بود چک می‌کرد، میگفت 15 دقیقه مثلا واقعا بعد استراحت کنید بعدش بعد برید. سری قبلی نه، اینجوری مثلا خود 15 دقیقه وای میسید و میرفت. مثلا یه نفر اومد 2 دقیقه زودتر بره، گفت شما 2 دقیقه بیشتر صبر کنید. خلاص خیلی جدی بود، ولی خب اوکی بود کلا. الان داریم از شهر اشتوتگارت میزنیم بیرون و من کوچیک راجع به اشتوتگارت بگم. من خوشم اومد از این شهر، باحال بود. فکر می‌کردم خیلی بیشتر حالت اینداستری داشته باشه، ولی خب باحال بود و اینکه قشنگ بود چون که همه خونه‌ها یعنی کلا روی تپه درست شده. خیلی تپه و اینا داره، باحال بود. مثلا اونجا زمین تپه هست و خونه‌ها و وارد کم نور زیاده. اوکی. کلا خیلی باحال بود.